روزی نویسنده‌ای نامدار با دلی اندوهگین در اتاقش نشسته بود، اندوهگین از شرایط نابسامان و ملال‌آور. او دست به قلم شد و نوشت: سال گذشته کیسه صفرایم را درآوردم و مدتی تحت مراقبت بودم. امسال به سن 60 سالگی رسیدم و شغل مورد علاقه‌ام را از دست دادم. در همین سال بود که پدرم از دنیا رفت و دلم پر از غم و غصه شد. در همین سال بود که پسرم تصادف کرد و آزمون پزشکیش را از دست داد. در همین تصادف بود که اتومبیلم داغون شد و حسابی تو خرج افتادم. خدایا چه سال بدی بود پارسال. در همین هنگام همسر نویسنده بدون آنکه او متوجه شود وارد اتاق شد و همسرش را غرق غصه دید. از پشت سرش به آرامی به او نزدیک شد و مطالب کاغذ را خواند. سپس بدون آنکه واکنشی نشان دهد و همسرش حضور او را بفهمد از اتاق خارج شد. اندکی بعد کاغذی را در کنار برگه نویسنده قرار داد. روی کاغذ نوشته شده بود: سال گذشته از شر کیسه صفرا که سالها منو رنج میداد راحت شدم. سال گذشته در حالی که کاملا سالم بودم به سن 60 سالگی رسیدم و از شغلم بازنشسته شدم. سال گذشته پدرم در 95 سالگی بدون آن که زمین گیر شود و به کسی متکی باشد به رحمت خدا رفت. سال گذشته خداوند به پسرم زندگی دوباره بخشید و بدون آن که معلول شود زنده ماند. اتومبیلم از بین رفت ولی پسرم زنده ماند. و در پایان نوشته بود: سال گذشته از رحمت خدا بهره‌مند بودیم و چقدر به خوبی و خوشی تمام شد. نویسنده که از خواندن این تعابیر خوشحال شده بود، آن برگه سیاه را که با عینک سیاه بینی نوشته شده بود را به سطل زباله انداخت و تصمیم گرفت که به قضایا جامع و کامل نگاه کند، نه با عینکی سیاه و محدود. راز دلگرمی و خرسندی ما شاکر بودن و توکل ماست. شاکر بودنی که دید ما را جامع‌تر و کاملتر می کند. لطفاً این ویدیو را لایک کنید و آن رو برای دوستانتون هم ارسال کنید. التماس دعا.